قاعده 22 چی میگه؟ قاعده 22 میگه که نتیجه مخالفت با تعهدات سیگانه را بدانیم. حال کسی که با این تعهدات مخالفت میکنه چی مشکل برش پیدا میشه؟ شکستن تعهد اول. هرگاه کسی تعهد اول خود که تخصیص عبادت به خالق یکتا باشد بشکند، این انسان کدام یکی از عبادات قلبی، زبانی، بدنی و مالی را به مخلوق انجام دهد، به شرک در عبادت مبتلا میگردد. به چی مبتلا میشه؟ به شرک در عبادت مبتلا میشه. پس اگر کسی یک عبادت به غیر الله بکنه، این شرک در عبادت است و الله متعال میگه که اما آیات ما و شما خواندیم که لئن اشرکت لیحبطن عملک. یک نفر ماه مبارک رمضان روزام گرفت، سعی کنم مثال شبتونم، ماه مبارک رمضان روزام گرفت و در ماه شوال ششکم گرفت، سیزه یک دفعه صاحب روزاش که خلاص شد نظر به نام یک مخلوق لئن اشرکت تمام لحبت، تمام اعمالش باطل شد. چقدر سخت است شرک. این شرک در عبادت میگن. شکستاندن تعهد دوم چطور است؟ هرگاه کسی تعهد دوم خود که قبولی و تطبیق شریعت الهی می باشد نقض نماید و این انسان کدام قانون ده مانند قوانین مردم سالاری مثل کمونیسم، نشنالیسم، مارکسیسم، سیکولاریسم، فاشیسم و غیره و یا هم قوانین پدر سالاری مثل رواج پرستی، فرهنگ پرستی، عنعنه پرستی و غیره را قبول و تطبیق نماید، به شرک در تشریع مبتلا شده است. این شرک در چی میگن؟ در تشریع. یکی شرک در عبادت است، یکی شرک در چی است؟ در شریعت است. این حال بسیاری کسان مثلا کمونیستا را چرا میگفتن یا کافر هستند؟ به خاطر از اینکه شرک در چی آورده بودن؟ در شریعت. میگفتن نه قرآن کس نظام اقتصادیش خوبش نیست، ما نظام اقتصادی سوسیالیستی را میپذیریم. کاپیتالیستا چرا کافر میشن؟ و میگه ما نظام اقتصادی کاپیتالیستی را قبول داریم، او خوبتر است نسبت به اقتصاد اسلامی. یعنی شریعت الله شایسته نیست، میگه او قدیم بود کهنه شده، پس به می گپ خود یا کافر میشن. در عنعنه پرستی چطور است که در عنعنه پرستی طور است که آیت قرآن میگه و اذا قیل لهم اتبعوا ما انزل الله، وقتی که برای مردمای جاهلیت گفته میشد که شما متابعت از قرآن بکنین، سیزنی متابعت از سنت، قالوا بل نتبع ما وجدنا علیه آبانا، میگه نه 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 ما قرآن کار نداریم، ما سنت کار نداریم، ما چیزی که از پدرای ما مانده ما اونمو رو اعلان نمیتیم، ما مردم دین پدرایتان ما کم بگیره، میگه نمیگه رواج پدرایتان ما کم بگیرین. این قرآن سنت میگه. از این خاطر الله میگه در قرآن عظیم شان همین مسئله عنعنه را فهمیدین؟ عنعنه چه قسم است؟ مردم جاهلیت که کافر میشدن علتش چی بود که میگه ما رواجهای پدرای خود ترک نمیکنیم. الله در قرآن میگه و اذا قیل لهم اتبعوا ما انزل الله، وقتی که برشان گفته میشد که متابعت از ما انزل الله بکنین از قرآن و سنت، میگه بل نتبع ما وجدنا علیه آباءنا. در آیت دیگه میگه بل نتبع ما الفینا علیه آباءنا اولو کان آباهم. الله میگه آیا پدرای از یا اولو کان آباهم لا یعقلون شیئا ولا یهتدون، یا عقل نداشتن، کافر بودن، هدایت نشده بودن، چرا شما رواجهای از اونها رو پیروی میکنین؟ رواجهایی که مخالف شریعت باشه، مخالف قرآن باشه، مخالف سنت باشه. متوجه هستین؟ حالا بسیاری وقتا مثلا یک بعض کارا مثلا دموک پختانه دموک پلارونه ډیر خلک دي کله چې مونږ ورته وایو چې راځه دلته قرآن کوي دلته پښتو کوو. قانون پښتو چی است؟ د پښتو قانون د جاهلیت قانون ده. د قانون پښتو کې قصاص نسته، بد ده، درې لورګانې ورکه، درې خویندې ورکه، قصاص نسته. قرآن وایي وقف القصاص حیات یا اول الالباب. این حال اینجا چی است؟ این قانون جاهلیت است. اون میگه نه بد باید باشه. در قانون جاهلیت که از دختر خدا میفروشه، میگه دخترم از 3 لک قیمتش است، 4 لک قیمتش است. در شریعت الهی کی اوتر است؟ فهمیدین یا نه؟ پس اینال اینی آیت قرآن صراحتا همین مسئله را میگه. اینال شکستاندن تعهد دومی چی است؟ که یا توسط قوانین خارجی و یا هم توسط قوانین قوم پرستی قومی. حالا بسیاری وقتا فارسی زبان ها که هستن چه وقت کافر میشن؟ میگن اوه من عبدالله نام نمیمانم، نام پدرای خودم میمانم، کیکاووس، تایتاووس. این نام های مجوسی ها را خوش دارن، مجوسی ها را خوش دارن.
همین صدام حسین که کافر بود، چرا کافر بود؟ او میگفت نه، ما این قرآن ما را عرب ها، ما اصل پیش از اسلام که بودیم عربای قوی بودیم، نامای بچه خدا قصی و عدی مانده بود. قصی و عدی میگه فی نامای عصر جاهلیت است، من عبدالله و عبدالرحمن خوش ندارم. این کافرها که باز پسان بردن بادارایشان که باز چپشان کرد، باز کلمه میخوانه دواده تیاره که در بگیره خود کلگی فرعون هم دواده جان کندن گفت که چی هست؟ آمن تو ایمان آوردیم. اینالو از این خاطر باز مردم احساساتی سوی میگه صدام شهید. صدام پخته کافر بود. قذافی ما در لیبیا بودیم، نفرای قذافی انت آمد یک تا عسکرش مرا دیش داشت، مرا میگه این چتلی چی از روی تو؟ ما هذا الوسخ فی وجهک. ریش حرام کرده بود قذافی. حالا که بسیاری کسا میگه قذافی بسیار خوب آدم بود، لوده هستن نموتو. دکتر نجیب معصلی نه به خاطر این دلایلیه، معصل که نماز میخوان میبردش گردنش مشکستان، به خاطر نماز میکشت معصلا. حالا باز میگن شهید دکتر نجیب. بسیاری مردم است لوده است، تاریخ هم نمیفهمه. از ریش سفیدا پرسان کنین بگید وقت نجیب زنده بود یا از ریش سفید کمونیست پرسان نکنین که باز بعضی ریش سفیدا کمونیست است و خودش او باز دروغ میگن. از ریش سفید مجاهد پرسان کنین بگید وقت کارمل چطور بود؟ قرآن زیر لغت خود میکردن همین کمونیستا. ما خودمون با چشم خود دیده بودیم قرآن توهین میکرد. یک استاد داشتیم ناصر فنو بودیم، هیچ نمیفهمیدیم که اخوانی میگه پا چی معنا میده، ما نمیفهمیدیم. میامد اصلا میگفت که تا وقتی که کتابای ورقای زرد گم نشه افغانستان جور نمیشه. ما ایران این ورقای زرد چطور است؟ دیگه روز دیم قرآن شریف ورقای زرد است. باور کن از صنف ما. هرگاه کسی تعهد سوم را که عبادت و اطاعت به طریق رسول الله صلی الله علیه و سلم می باشد بشکند و از طریقه ها و روش هایی که به اساس تأثیر از نصرانیان، هندوها، مجوسی ها، مردمان عصر جاهلیت قبل از اسلام و غیره می باشد پیروی کند، این شخص به بدعت های خطرناک مبتلا می گردد. یعنی تعهد سوم که شکستانی به چی مبتلا میشی؟ به بدعت. سیکو سنت راه و روش پیغمبر صلی الله علیه و سلم، بدعت کاری که ضد روش رسول الله صلی الله علیه و سلم است. اینا اگه به طریقی رسول الله صلی الله علیه و سلم عبادت کردی تو مطابق سنت هستی، تعهد سومی حفظ کردی. اگر مخالف طریقی پیغمبر عبادت کردی به چی مبتلا شدی؟ به بدعت. و رسول الله صلی الله علیه و سلم کل بدعت ضلاله، هر بدعت گمراهی هست. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.